این همه مشرکین و بتپرستان حجاز سالیان متمادی کعبه را بتکده کردن، این هم بت‌ها رو میذاشتن تو کعبه. بعد آمدن گفتن خدایا آمدیم، خدا قبول کرد. چجوری ما رو قبول نمیکنه؟ یکی شده سلمان، یکی شده ابوذر، یکی شده عمار، یکی شده مقداد. خب همه اینا بتپرست بودن دیگه. این خداست. کدوم گناهی که خدا قبول نمیکنه؟ کدوم شخصی که خدا قبول نمیکنه؟ نه حتی کلمه استغفرالله لازم نیست، رو به قبله بودن لازم نیست، دعا خوندن لازم نیست. اینا تشریفات است مستحب و البته اینا رو بگیم ثواب بیشتری داره. اما با یه اراده تخلف ناپذیر خدایا آمد.